سلام مجدد. بسم الله الرحمن الرحیم. خدا کنه که خوب و خوش باشین. خب در این درس که هست فقط براتون نشان میدم که ویندوز 10 در خود مارکت جهانی چقدر ولیو داره با دیگر آپریتینگ سیستم ها. در ضمن ازی ما چطور بتونیم یک ویندوز دانلود بکنیم و چطور بتونیم یک ویندوز اکتیویت بکنیم بچا. پس این مسائل است که براتون ذکر میکنم، متوجه باشید. قسمت خب ما یک وبسایت باز کردیم به نام نت مارکت شیر است که شما میتونید از این وبسایت استفاده بکنید بچه ها. بعد از اینکه شما وبسایت باز کردین در این قسمت شما آپریتینگ سیستم دارین. در قسمت خود آپریتینگ سیستم که هست دسکتاپ است و دسکتاپ ورژنز هست، موبایل است، موبایل ورژنز، and تبلت و بالاخره تبلت ورژنز. من فعلا با چیزی کار دارم، دسکتاپ کار دارم. یعنی امی خود آپریتینگ سیستم در دنیا دسکتاپ ها که انستال شده فیصدیش چقدر است. پس یک قسمت بچه متوجه باشین که اینی خود ویندوز 10 ماست و ویندوز 10 که هست تقریبا در دنیا 87% کل دنیا را به خود یعنی تسخیر کرده که از خود مایکروسافت ویندوز در خود پی سی ها استفاده میشه. بعد از او مک او اس یا مک آپریتینگ سیستم است که تقریبا 9.54% به خود اختصاص داده کار کرده. یعنی البته این خود مخصوص به خودمون دیوایس های خودش میشه. و بعد از لینکس هست، بالاخره کروم او اس هست و دیگه اناون و بی اس دی است. یعنی در حد بسیار زیاد بالا تفاوت دیده میشه که تفاوت نظر به دیگه ویندوز که هست تقریبا میشه که بگیم 90% جهان بچه های کور کرده. و این هم گرافشه، شما میشه که از گرافش ببینین بچه ها استفاده بکنین. خب این خود مسئله خود استفاده خود ویندوز بود که دنیا چقدر استفاده میشه. حال مهم سریزی که ما از کدام وبسایت ها میتونیم دانلود کنیم. همین ویندوز فعلی که ما استفاده کنیم بچه ها ویندوز فعلی کرک است. کرک به این معنی که یعنی ویندوز هایی هستن که این به شکل ایلیگل یا به شکل غیر قانونی اکتیویت میشه. مثلا ما دارن نوشته میکنم ادیشن نشان بدم که ادیشن ما چی است. ویندوز 10 است و در پالوی از ویندوز 10 انترپرایز آپریتینگ سیستم است و ورژنش هم که است تقریبا بلدش خوب او اس بلدش 1836 است و ورژنش که است 1904 است و آپدیتش اینجا بچا نگفته. خب باز هم به خاطر اینکه ما چک کنم یادم های کامپیوتر میره دیگه قسمت براتون نشان میدم که آیا این ویندوز اکتیویت هست یا نه. خب به خاطر اینکه اکتیویت باشه برای ما نشان میده که این ویندوز اکتیویت هست، یعنی ویندوز اکتیویشن not available. اینجا بعض اوقات not available نوشته باشه، بعض اوقات هم براتون نوشته باشه که ویندوز اکتیویت شده نیست. اگر not available باشه میمونه که ویندوز به شکل کرک اکتیویت شده. من اینجا براتون نشان میدم قسمت ویندوز کی پلاس آی شامل در قسمت خود بخش سیستم. خب settings و سیستم اینجا داریم. خب بخش اکتیویشن فکر کنم که در بخش سکیوریتی باید باشه. اینجا با نام ویندوز اکتیویشن اینه قسمت اکتیویشن میگه ویندوز is activated using your organization activation services، یعنی ویندوز که از اکتیویت شده. اما این خودم میفهمم که به شکل کرک اکتیویت شده. یکی و دومی که اگر شما خواسته باشین مثلا یک ویندوز اورجینال دانلود بکنین بعد از خود سایت مایکروسافت باید داخل شین. این سایت مایکروسافت است، از خود مایکروسافت است دانلود ویندوز 10 و اینجا براتون گفته که اول شما تولش دانلود بکنید باز بعد از او دک یو اس بی یا دک فلش رو بوتیبل کنید بعد از او باز اینستالیشن میکنید باز اکتیویت میشه. که من طریقه اکتیویشن پسندتر براتون میگم. خب حال مهمی است که ویندوز ما چه قسم دانلود بکنیم. مثلا یک سایت به نام soft98.ir است، دیگه وبسایت است به نام دانلود ها است. مثلا ما زمانی که ویندوز 10 نوشته کنیم برای ما متفاوت ویندوز ها را چی میکنه اینجا برای ماش میگذاره که ما از یکی از او ادیشن ها استفاده میکنیم. قسمت اینجا ما ادامه مطلب میگیم. قسمت پایین صفحه برای ما نشان داده که یعنی ویندوز که است این قسم کامپیوتر باید باشه که حداقل نقطه گرافیک داشته باشه و رم داشته باشه و هارد دیسک باید داشته باشه که ویندوز 10 بشه اینستال شود. اینجا براتون تمامش ذکر کرده مثلا 1 گیگاهرتز پروسسور باید باشه، از او که بالاتر باشه خوب
رمتون که هست برای کامپیوترهای 32 بیت 1 جی بی باشه، برای کامپیوترهای 64 بیت 2 جی بی باید رم داشته باشین و هارد دیسکتون تقریبا 16 جی بی باید حداقل باشه که از این چیزا ما بی‌نیاز هستیم، به خاطر از اینکه ما در این حد لپتاپ ها فعلا نمیبینیم. تمام لپتاپ هایی که فعلا ما خریداری میکنیم کلش جین 4 و جین 5 است و کل از اینا که هستن از استوریج های SSD استفاده میکنه دیگه. جنریشن 5 8 و 7 تا 10 است در از بالای از گرافیک و از رم که هست ما بهی مطمئن هستیم. دیگه قسمت گفته که به خاطر از شما دانلود بکنین، این هم پاسورد خود اموررش هست که به شکل رر دانلود میشه و به خاطر از اینکه ما دانلودش کنیم به قسمت بالای من ربات نیستم کلیک میکنیم تا این ما را بشناسه که ما واقعا از گروه آدم هستیم یا انسان هستیم که تا قبول بکنه. گفته که اتوبوس یک قسمت ما یارگوش انتخاب میکنم و بعد از او یک دانلود میگیم به قسمت بشه. لینک های دانلود است که نسخه اوریجینال ویندوز است و دانلود یک کامل فایلسازی با تمام نسخه های آفیس و ویندوز در دبت پولیزی دی قسمت جنریشن دویش براتون گفته که یعنی نسخه 64 بیتی که ویندوز 10 همو 2004 ورژنش که است، یعنی all in one، یعنی 10 دانه ادیشن در یک DVD. فقط شما بالای لینک کلیک کنین مستقیم دانلود برای شما چه میشه ظاهر میشه که تقریبا سایز 2 جی بی است دیگه. استارت دانلود شوه و بعد از داخل یک فلش بوتیبل میشه. خب من در قسمت از مای کامپیوتر بچه دانلودش میکنم باز پسان براتون نشون میدم که ما در کجا دانلود کردیم از کجا براتون نشون میدم میشه. خب ما فعلا این قسم مینیمایز میکنم و ما از ایمیج دانلود کردیم قبلا. خب دیگه وبسایت است که براتون باید بگویم، این وبسایت خود سافت 98 است. شما زمانی که ویندوز 10 نوشته میکنین هر اپلیکیشنی که مثلا باشه مثلا کروم مثلا میخوایم اینستال کنم، فقط زمانی که نوشته میکنین باز قسمت پایین بر شما بچه از کروم ظاهر میشه و شما ادامه مطلب میگین. اگر نگفتین یا که براتون ظاهر نشد شما فقط میتونین که همین نسخه 64 بیتیش دانلود بکنین بچه، هم برای او اس های مک است و هم برای او اس های خود ویندوز است بچه. خب به شکل حالا ما یک در ویدیو دیگه که هست براتون نشان میدم که خود ویندوز 10 که هست چه رقم اینستال میشه و ما باید چی اینستالش بکنیم، در چه رقم بوتیبل ویدیو استفاده بکنیم بچه، اون رو براتون ذکر میکنم ان شاء الله.